So today we're talking about heaven, hell, and resurrection. خب امروز درباره بهشت، جهنم و رستاخیز قرار حرف بزنیم. So let's begin by taking a look in John chapter 5. خب به یوحنا میریم باب 5. And this gives us a nice picture of what is going to happen in the end when we're raised from the dead. خب این یه جور تصویر خوبی رو برای ما میکشه برای اینکه بعد اینکه ما مردیم قراره چه اتفاقی بیفته. Which verse? We're going to read John chapter 5 verses 25 to 29 if everybody'd like to look that up. و خب یوحنا باب 5 آیه 25 تا 29 رو اگه نگاه کنین بهتون میگه که بعد از مرگ چه اتفاقی قرار بیفته. Should I read it? Yes, please. Okay. Give them a moment to look it up. Give them a moment so everybody can find it. Yeah, that's okay. خب اگه قرارم برادر لطف کنن یوحنا باب 5 آیه 25 تا 29 رو بیارن نگاهی بهش بندازیم. آمین آمین به شما میگویم زمانی فرا میرسد بلکه همکنون است که مردگان صدای پسر خدا را میشنوند و کسانی که به گوش گیرند زنده خواهند شد. زیرا همان گونه که پدر در خود حیات دارد به پسر نیز عطا کرده است که در خود حیات داشته باشد و به او این اقتدار را بخشیده که داوری نیز بکند زیرا پسر انسان است. از این سخنان در شگفت مباشید زیرا زمانی فرا میرسد که همه آنان که در قبرند صدای او را خواهند شنید و بیرون خواهند آمد. آنان که نیکی کرده باشند برای قیامتی که به حیات می انجامد و آنان که بدی کرده باشند برای قیامتی که مکافات در پی دارد. آمین. Thank you. So that's the picture of the day of judgment. خب این یک تصویری از روزیه که قرار انسان‌ها مورد قضاوت قرار بگیرن. So Jesus is going to raise the dead. و خب قراره که عیسی مسیح از مردگان برخیزه. So and then he's going to judge people. So some people will be given eternal life, others will not. و خب قراره که به عنوان یک قاضی به عنوان یک داور بیاد مردم رو قضاوت کنه و اونایی هم که خب اعمال خوبی تو زندگیشون داشتن زندگی ابدی خواهند داشت. And that basically is our hope for the future. و خب اینکه زندگی ابدی داشته باشیم به صورت کلی آرزوی ماست و امید ما به اینه که بتونیم پس از رستاخیز عیسی مسیح و در روز قیامت یک زندگی ابدی رو داشته باشیم. What we're going to do now in this study is to look at some of the details. حالا کاری که ما باید انجام بدیم اینه که بریم یکم به جزئیات این رستاخیز نگاه کنیم. So let's start off by looking at the beginning, where mankind came from. و بریم به ابتدای خلقت انسان بریم و ببینیم انسان از کجا اومد. So let's look in Genesis chapter 2 and verse 7. پیدایش باب 2 آیه 7. و خب به پیدایش میریم. پیدایش باب 2 آیه 5 آیه 7. آیه 7. پیدایش Where is that? First book of the Bible. Yeah, I have online one. Right. Yeah. I find it. باب 2 آیه 7, right? That's right, yes. خب در باب 2 آیه 7 پیدایش میگه که
آنگاه یهوه خدا آدم را از خاک زمین بسرشت و در بینی او نفس حیات دمید و آدم موجودی زنده شد. آمین. Thanks. So that tells us how human beings are made. خب حالا این قسمت از کتاب مقدس به ما میگه که انسان چجوری به وجود اومد. So we're made from ordinary stuff, the dust of the ground, it says. خب داره میگه که ما از خاک به وجود اومدیم، از گرد و غبار به وجود اومدیم. And you've got the dust of the ground, God breathes the breath of life into it, spirit into it. و خب بعد از اینکه اون به اون شکل داد، در بینی او نفس حیات دمید، به اون روح داد. And what we have then is a living being. و خب حالا در اون زمان یک موجود زنده به وجود اومد. So you've got this body made out of ordinary material plus the spirit, and what we've got then is a living creature. و خب حالا یک بدنی داریم که روح داره، در خودش نفس حیات داره و به این موجود میگن یک موجود زنده. And the interesting thing here is that the word that is translated as a living creature is the Hebrew word nephesh. و خب یک کلمه عبری وجود داره به نام فش که به معنی موجود زنده، یعنی creation، یه ساخته زنده است بیشتر. So it's slightly confusing because there are two Hebrew words that are translated as ruh in Farsi. و خب یکم هم گیج کننده است چون دو تا کلمه در عبری وجود داره که هر دوتا در فارسی روح معنی میشه. So one of them is the breath that God breathes into you. That's ruach in Hebrew, and it translates as ruh in Farsi. یکیش نفسیه که در انسان دمیده میشه که در فارسی بهش میگن روح دمیده شده در انسان. And the other word is the word nephesh, which means the whole person. And that's also translated as ruh. خب یک کلمه دیگه هم وجود داره به نام نفش که عبریه، معنیش هم دوباره میشه روح، انسان زنده. So it's a bit difficult when you read that passage in Farsi because they're two different Hebrew words. You've got to know which is which. و خب یکی هم گیج کننده و سخت ممکنه باشه واسه فهمیدن وقتی کتاب مقدس رو به فارسی میخونیم و خب باید تشخیص بدیم که اینجا کدوم کلمه به معنی خودش به کار رفته. Anyway, let's go on to Genesis chapter 3. پیدایش باب 3. And we're going to look at the opposite, which is what happens when you die. و خب حالا به برعکس خلقت نگاه میکنیم، یعنی چه اتفاقی میفته، چجوری انسان میمیره. So if we could read Genesis chapter 3 and verse 19. خب پیدایش باب 3 آیه 19. با عرق جبین نان خواهی خورد تا آن هنگام که به خاک بازگردی که از آن گرفته شدی، چرا که تو خاک هستی و به خاک باز خواهی گشت. آمین. Right, so what happens there is the opposite of the way that mankind was created. خب این قسمت از کتاب مقدس که دیدین دقیقا برعکس خلقت انسانه. So when the man was made, they made a body out of ordinary chemicals and breathed the spirit of life into it, and mankind lived, or man lived. خب انسان به وجود اومد از گرد و خاک، از خاک گرفته شد، در اون نفس حیات دمیده شد، بهش روح داده شد و زنده شد. ولی حالا اینجا برعکسه. Yeah. So here, when we die, God takes away the breath of life, and we go back to just being chemicals in the earth. و خب اینجا
زمانی که ما میمیریم نفس حیات از بدن ما خارج میشه، روح از بدن ما خارج میشه و جسمی هم که میمونه به خاک میره. And there's a clearer picture of that in the book of Ayub in Job. خب در کتاب یعقوب Ayub. در Ayub. کتاب در کتاب ایوب یه تصویری از این اتفاق برای ما کشیده. So it's Ayub chapter 34 and we're going to read verses 12 to 15. خب ایوب باب 34 آیه 12 تا 17 12 تا 15. خب میگه که به راستی که خدا بدی نمی کند و قادر مطلق عدالت را مخدوش نمی سازد. کیست که اداره زمین را به وی سپرده باشد؟ کیست که او را به ریاست بر تمامی جهان نصب کرده باشد؟ اگر دل خود را بر آن نهد که روح و نفس خیش را نیز خود بازگیرد، تمامی بشر با هم هلاک خواهند شد و آدمی به خاک باز خواهد گشت. Thank you. So it's talking about God taking away our ability to breathe the breath of life again. خب داره اینجا به تصویر میکشه اینکه خداوند توانایی نفس کشیدن رو از ما میتونه بگیره و در زمان مرگ میگیره و روح و نفس حیات از ما خارج میشه. And he says that at that time we just go back to being dust, back part of the ground again. و خب در اون زمان بعد ما به خاک برگردیم و در زیر خاک قرار دفن بشیم. So there's no idea of us going on to heaven when we die. We're in the earth. We don't know anything. و خب اشاره نشده به این که ما اگر بمیریم به بهشت یا جهنم یا هر جایی میریم. ما میمیریم و در زمین میمونیم و از بعدش خبر نداریم. And we'll just look at one more passage that says that. That's Psalms 146. خب مزمور آیه باب 100 و which chapter, 146. باب 146 and verse 4. و آیه 4 که میگه چون روح او بیرون میرود او به خاک برمیگردد و در همان روز تدبیرهایش نابود میشود. Right. So what it's saying there, if you look in verse 3, it says this is talking about human beings, sons of men. خب اگه به این قسمت از کتاب مقدس نگاه کنیم داره درباره انسان ها حرف میزنه، درباره فرزندان خدا حرف میزنه. And it says when his breath goes away, he returns to earth, and it says on that day and then the word is really means his ability to make plans, which perishes. خب حالا از اون زمانی که فرا رسد خداوند نفس حیات رو از آدمی میگیره و آدمی خب دیگه روحش هم از بدنش خارج میشه و هر زمانی که پسر خودش رو قرار باشه بفرسته انسان ها دوباره توی اون رستاخیز از جاشون بلند میشن، از قبرهاشون بیرون میان تا مورد داوری قرار بگیرن. So again, it's talking about the same picture. We die, we can't do anything anymore, we can't make plans anymore, we're just dead. خب دوباره تصویر رو واسه ما میکشه که ما زمانی که بمیریم توانایی انجام هیچ کاری رو نداریم، هیچ نقشه‌ای در ذهنمون نمیتونیم بکشیم و هیچ هدفی نمیتونیم داشته باشیم. ما مردیم و باید منتظر رستاخیز عیسی مسیح باشیم. But of course there is still a hope of resurrection, of being raised from the dead. اما خب خب بالاخره باز هم این امید وجود داره که رستاخیز عیسی مسیح
زودتر اتفاق بیفته و ما زودتر از مردگان برخیزیم. And we already read about that in John chapter 5. و خب ما در یوحنا باب 5 اون رو خوندیم. But I want to look at another couple of passages about it. So we'll look in John chapter 6. خب به یوحنا میریم باب 6 and verses 39 and 40. و خب آیه 39 و 40 رو میخونیم که میگه و اراده فرستنده من این است که از آن کسان که او به من بخشیده هیچ یک را از دست ندهم، بلکه آنان را در روز بازپسین برخیزانم. زیرا اراده پدر من این است که هر که به پسر بنگرد و به او ایمان آورد از حیات جاویدان برخوردار شود و من در روز بازپسین او را برخواهم خیزانید. آمین. So this is talking about Jesus raising the dead. و خب این درباره داره حرف میزنه که عیسی مسیح مردگان رو از قبرهاشون بیرون میاره. And Jesus says he will raise the dead on the last day. و در آخرین روز اونها رو مورد قضاوت قرار میده. And it's talking really about the sort of the end of human history. There's infinite time after that. It's not the last day in the sense there are no more days, but it's the last day that mankind is in charge of the world. After that, God is in charge. خب از اون روز در واقع روز پایان انسان و بشریت یاد میشه، ولی به این معنی نیست که دیگه انسانی وجود نداره. نه، انسان وجود داره ولی دیگه در امور اختیاری نداره، یعنی قدرتی نداره واسه تصمیم گیری برای مردمان دیگر. خداوند به عنوان پادشاه تصمیم گیرنده برای انسان ها میشه. But the important point is Jesus isn't raising people all the time. There will come a day when Jesus raises the dead. و خب اینجوری نیست که عیسی هم موقع خواست یه مرده ای رو بخواد برخیزانه یا بلندش کنه یا 10 تا این کار رو انجام بده. همه انسان هایی که مردن در روزی که عیسی مسیح برگرده بلند میشن و مورد قضاوت قرار میگیرن. So again, we can go for more detail on this, and I want to look in 1 Corinthians chapter 15. خب اول قرنتیان which chapter, sorry? Chapter 15, باب 15. باب 15 نگاه میکنیم. And we're going to look at verses 21 to 24 first of all. و خب به آیه 21 تا 24 نگاه میکنیم. زیرا همان گونه که مرگ از طریق یک انسان آمد، رستاخیز مردگان نیز از طریق یک انسان پدیدار گشت. زیرا همان گونه که در آدم همه میمیرند، در مسیح نیز همه زنده خواهند شد. اما هر کس به نوبه خود، نخست مسیح که نوبر بود و بعد به هنگام آمدن او آنان که متعلق به اویند. سپس پایان فرا خواهد رسید، یعنی آنگاه که پس از برانداختن هر ریاست و قدرت و نیرویی پادشاهی را به خدای پدر سپارد. آمین. Thank you. So it's talking there about 3 different resurrections. خب درباره سه رستاخیز مختلف داره حرف میزنه. So the first one is the resurrection of Jesus. Jesus died, and after 3 days, on the 3rd day, he was raised from the dead. و خب عیسی قربانی شد، به صلیب کشیده شد، ولی 3 روز بعد زنده شد. And this makes him the first of a great number of people who are going to be raised from the dead. و خب اینجا عیسی مسیح جزو اون دسته از افرادی قرار گرفت که از مرگ بازگشتن. It says then the rest of the people who are raised will be raised when Jesus comes back. و خب باقی انسان هایی که مردن
زمانی به زندگی برمیگردن که عیسی مسیح با رستاخیز خودش قصد داوری اونها رو داشته باشه. So it's talking about those who belong to Christ. خب داره درباره کسانی حرف میزنه که متعلق به عیسی مسیح هست. Now, that doesn't necessarily mean only people who are faithful. خب این لزوماً به این معنی نیست که اونهایی که ایمان دارند. It isn't everybody. It's only the people who have been given to Jesus for him to raise them. و خب یک سری انسان ها هم هستن که به عیسی مسیح داده شدن تا اونها رو بلندشون کنه از قبل. But there's a day of judgment. Some of those who are raised from the dead will receive eternal life. Others will die. و خب در روز قضاوت همگی بلند میشن، زنده میشن، از مردگان زنده میشن و مورد قضاوت قرار میگیرن. اونهایی که اعمال خوب و درستی داشتن که به زندگی ابدی خودشون میرسن، اما اونهایی هم که اعمال بدی داشتن میمیرن. But there are also people who are not raised from the dead, people who it says don't belong to Jesus Christ, then not raised from the dead. خب در روز رستاخیز عیسی مسیح یک سری انسان ها هم هستن که زنده نمیشن و رستاخیز ندارن و اونها کسانی هستن که تعلقی به عیسی مسیح ندارن و هیچ باوری به عیسی مسیح ندارن. Now, the other thing is that there will be people who are still alive when Jesus returns. و خب حالا یک سری انسان ها هم زمانی که عیسی مسیح برمیگرده زنده هن. And they will, presumably it's them, there will be people who are alive after Jesus returns who are just ordinary people. They haven't been raised, they haven't been judged. They're just people who are living ordinary lives. و خب یک سری انسان ها هم هستن که باز خودشون هستن زندن و خب شاید به عیسی مسیح باور نداشته باشن، تعلق خاطری نداشته باشن، ایمان نداشته باشن. خب اونها به زندگی خودشون ادامه میدن و مورد قضاوت عیسی قرار نمیگیرن. And the Bible talks about these in many different places, but it doesn't tell us where they come from. و خب درباره مکان‌های زیادی در کتاب مقدس صحبت شده و نگفته که اینها از کجا میان. But there is some of those then will die during the time after Jesus has returned, and it talks about a third resurrection, which it describes as being the end. و خب درباره اینها در کتاب مقدس صحبت شده، درباره اون انسان‌ها. و خب یه رستاخیز دیگه هم وجود داره که بهش میگن پایان. So this chapter talks about three resurrections: the resurrection of Jesus, the resurrection when Jesus returns, and another resurrection a long time after Jesus has returned. خب حالا در این قسمت کتاب مقدس دیدیم که درباره 3 تا رستاخیز مختلف صحبت کرد، که یکیش عیسی بود، یکی برگشت عیسی بود و یکیش هم بعد از مدت که معلوم نیست، بعد از یه مدتی پس از برگشت عیسی مسیح قراره باشه. The Revelation refers to this last one as the second resurrection. Pardon, sorry. Mokashefe, the book refers to this as the second resurrection. Corinthians refers to it as the third, confusingly. در کتاب مکاشفه میتونیم نگاهی به موضوع بندازیم. Which chapter? Well, it's right at the end. It'll be chapter 20, I should think, that refers to the second resurrection. در مکاشفه باب 20. Yeah, we're not looking it up now. I just a mention. حالا خودتون میتونید نگاه بندازین که چه اتفاقی میفته. What I want to look at instead is what will be like when we're raised from the dead. حالا میخوام به این نگاه کنیم که چه اتفاقی میفته وقتی ما زنده میشیم.
So still in 1 Corinthians chapter 15 and verses 35 to 38. خب اول قرنتیان باب 15 آیه 35 تا 38 یه نگاهی بهش میندازیم. اما شاید کسی بپرسد مردگان چگونه برمیخیزند و با چه نوع بدنی میآیند؟ چه سؤال ابلهانه‌ای! آنچه میکاری تا نمیرد زنده نمیشود. هنگامی که چیزی میکاری کالبدی را که بعد ظاهر خواهد شد نمیکاری، بلکه تنها دانه را میکاری، خواه گندم خواه دانه های دیگر. اما خدا کالبدی را که خود تعیین کرده است بدان میبخشد و هر نوع دانه را که کالبدی مخصوص هر نوع دانه را کالبدی مخصوص به خود عطا میکند. Thank you. So what this is telling us is that when we're raised from the dead, our body will be changed. It won't be quite the same as it is now. خب این داره بهمون میگه که ما اگه زنده بشیم و از مرگ برگردیم بدنمون قرار فرق داشته باشه، قرار نیست به همین شکلی که الان هست باشه. But it is still a body. ولی خب بدنه، در هنوزم بدنه. So we're raised with a body which we'll recognize it'll be a body, but it's much better than the body we have now. و خب ما با یک بدنی میمیریم و با یک بدنی زنده میشیم و خب این بدنه ولی خیلی بدن بهتری قرار باشه از بدن الانمون. And it describes what will be like when we're raised in verses 42 to 44. و خب در همون باب 15 اول قرنتیان آیه 42 تا 44 توضیح مختصری داره. میگه در مورد رستاخیز مردگان نیز چنین است. آنچه کاشته می شود فساد پذیر است، آنچه برمیخیزد فساد ناپذیر. در ذلت کاشته می شود، در جلال برمیخیزد. در ضعف کاشته می شود، در قوت برمیخیزد. بدن طبیعی کاشته می شود، بدن روحانی برمیخیزد. اگر بدن طبیعی وجود دارد بدن روحانی نیز وجود دارد. آمین. Thank you. So in some ways it will be different. I've never seen someone who's raised from the dead, so I don't know exactly what it's like. خب در بعضی جهات این بدن قرار فرق کنه و خب ما کسی که از مرگ برگشته باشه رو تا حالا ندیدیم، پس نمیدونیم چه شکلیه اون بدن. We haven't got the example of Jesus though, and Jesus, when he was raised from the dead, his body was recognizable as the same body that he died with. خب اگه به عیسی مسیح نگاه کنیم وقتی که از مرگ بازگشت همون بدنی داشت که هنگام قبل از مرگ خودش داشت. But the body of the man who is raised from the dead is better than the body that died. Pardon? When we're raised from the dead, we'll have a body that's better than the body that we had when we died. خب ما زمانی که از مرگ برگردیم بدنی خواهیم داشت که بهتر از بدن الانمونه. So we live in a body that we get ill, we get old, we die. The new body won't do that. We'll be healthy, we won't die, we won't get old. خب الان بدنی که داریم دچار بیماری میشه، پیر میشه و خب از بین میره و موجب مرگ ما میشه، در نهایت ما رو ضعیف میکنه. ولی بدن بعدیمون اینجوری نیست. اون بدنی که پس از رستاخیز داریم و اگه در زندگی ابدی بتونیم بمونیم اون بدن آره اون بدن خب سالمه و دچار بیماری نمیشه و هرگز پیر نمیشه. Here it says that it will be raised in power. خب اینجا میبینیم که نوشته در قدرت و قوت قراره که برگردیم. And there are passages in the Old Testament that say we won't get tired. و خب در عهد عتیق هم نوشته شده که ما هیچ وقت خسته نمیشیم تو اون بدن. Maybe that's talking about the same thing. و خب شاید این جفتشون دارن درباره یک چیز صحبت میکنه. So
when there's this picture of being raised, we're raised bodily from the ground. We will still have bodies. We'll still be able to eat and we'll go from one place to another and all the other things we do now, but we'll do it better. خب در زمانی که ما برگردیم تمام کارهایی که الان انجام میدیم و در اون زمان هم میتونیم انجام بدیم، فقط بهتر. یعنی هم میتونیم غذا بخوریم، هم میتونیم درس بخونیم، به مسافرت بریم، کارامون رو انجام بدیم، فقط بهبود بخشیده میشه. And if we could just read verses 50 to 54, please. خب حالا اول قرنتیان با 15 آیه 50 تا 54 هم میخونیم که میگه ای برادران، مقصودم این است که جسم و خون نمیتواند وارث پادشاهی خدا شود و آنچه فساد پذیر است وارث فساد ناپذیری نمیتواند شد. گوش فرا دهید، رازی را به شما میگویم. ما همه نخواهیم خوابید، بلکه همه دگرگونه خواهیم شد. در یک آن و در یک چشم هم زدن، آنگاه که شیپور آخر نواخته شود، این به وقوع خواهد پیوست. زیرا شیپور به صدا در خواهد آمد و مردگان در فساد ناپذیری برخواهند خاست و ما دگرگونه خواهیم شد. زیرا این بدن فساد پذیر باید فساد ناپذیری را بپوشد و این بدن فانی باید به بقا آراسته شود. چون این فساد پذیر فساد ناپذیری را پوشید و این فانی به بقا آراسته شد، آنگاه آن کلام مکتوب به حقیقت خواهد پیوست که میگوید مرگ در پیروزی فرو بلعیده شده است. آمین. Thank you. So it's also saying that not everyone will have died when Jesus returns. خب داره میگه که همه خب نمیمیرن در زمان برگشت عیسی مسیح. So it says some of us will sleep, some human beings will have died, they'll be raised from the dead, but some will just be changed. It'd be like being raised from the dead, except you don't die in the meantime. خب یک سری انسان ها که مردن زنده میشن، یک سری انسان ها در خوابند که بیدار میشن و یک سری انسان ها هم خب در دم میمیرن و زنده میشن. But nonetheless, in the end, people who are dying, some of them already died, will end up as people who carry on living for all time. و خب یک سری انسان هم که مردن، اگر در روز قضاوت انسان‌های خوبی باشن، به زندگی ابدیشون ادامه میدن و زندگی عادی نرمال خودشون رو دارن. And in the end, there'll be no more dying. Death will have stopped. خب در اون دسته از انسان‌هایی که در زندگی ابدی دست پیدا کردن، دیگه مرگی در اون دنیا نخواهد بود. Right. Okay. Let's think now about where God lives. حالا بیایم به جایی که خدا زندگی میکنه فکر کنیم. So we're talking about heaven. I think probably Asaman in this case. و خب حالا بیایم به کتاب مقدس نگاه کنیم که درباره‌اش چی میگه و این بهشت که heaven به معنی بهشت ترجمه میشه تو فارسی، اینجا منظورش آسمانه. Yeah, so it's we're talking about where God lives. We're not talking about the final state of human beings. خب آره، داریم درباره جایی که خدا زندگی میکنه صحبت میکنیم، نه درباره مقصد نهایی انسان. So we go to the Psalms again, Psalm 14 and verse 2. خب به مزمور میریم، باب 14. Which chapter, which verse, sorry? So it's Mazamir, باب 14 آیه 2. به مزامیر میریم، آیه 14 باب 2. باب 14 آیه 2. باب 14 آیه 2. مزامیر sorry. Right in the middle of the Bible. Except I know. If you've got electronic one, it could be anywhere. Yeah.
باب 14 آیه 2. خداوند از آسمان بر بنی آدم بینگرد تا ببیند آیا کسی هست که عاقلانه رفتار کند و خدا را بجوید. آمین. So God is able to look down from heaven where God is and see human beings. و خب داره میگه که خداوند در آسمانه و از اون بالا به انسان ها نگاه میکنه. Yeah. So we have this picture. It's not just up in the sky, but it's not on the earth. خب داره میگه که تو آسمانه، خداوند روی زمین نیست، از آسمان بر تمامی انسان ها دید داره. So the limitation of any language, it's very hard to explain, but there are places you can't get to from the world, and God is in one of those. خب محدودیت کلمات و معنی هاشون تو زبان، حالا چه انگلیسی چه فارسی، باعث میشه نتونیم درست توضیح بدیم اون موضوع. یعنی نمیتونیم دقیقا جایگاه خداوند و جایی که زندگی میکنه رو متوجه بشیم. And the point is that heaven is where God lives. Angels visit heaven, but human beings don't go to heaven. و خب نکته اینه که خداوند توی آسمان زندگی میکنه، یا اگه بخوایم به فارسی معنیش کنیم بهشت، ولی خب در اونجا داره زندگی میکنه و فرشتگان هم اونجا هستن، ولی انسان ها نمیتونن به اونجا برن. So if we go on to the book of Ecclesiastes, Jame, chapter 5, verse 2. به جامعه میریم، باب 4 آیه 2. باب 5 آیه 2. جامعه باب 5 آیه 2. به دهان خویش شتاب مکن و دلت عجولانه سخنی در پیشگاه خدا نگوید، زیرا خدا در آسمان است و تو بر زمینی، پس سخنانت اندک باشد. So again, it's this same picture. Human beings on the earth, God is in heaven. و خب دوباره داره یه تصویری رو میسازه که داره بهمون میگه خداوند در آسمانه، ما در زمینیم. And the point is that no human being has gone to heaven or can get to heaven. و خب داره میگه که هیچ آدمیزاد، هیچ یک از انسان ها به بهشت نه و یا آسمانی که خداوند در اون هست نرفتن و نخواهند رفت. So even when we die, we're not going to heaven. We're going to stay on the earth. خب حتی زمانی که ما میمیریم و میمیریم قرار نیست به بهشت یا به هم آسمان خداوند بریم، ما در زمین میمونیم. And if we go to John chapter 3, the Gospel of John chapter 3. انجیل یوحنا باب 3 رو اگه نگاه کنیم، And verse 13. و آیه 13ش بهمون میگه که هیچ کس به آسمان بالا نرفته است مگر آنکه از آسمان فرود آمد، یعنی پسر انسان که در آسمان است، همان گونه که موسی آن مار را در just 13. That's right, just 13. That's it. Yeah, یعنی پسر انسان که در آسمان است. آمین. Yeah. So what he's saying there is no man has gone to heaven where God is except for Jesus. خب داره بهمون میگه که ما یعنی هیچ انسانی به بهشت نرفته و تنها کسی که جسم انسانی داشته، انسان بود، بهشت رفت، عیسی مسیح. Yeah, and he talks about Jesus coming from heaven. It talks about anything that comes from God as coming from heaven. That's a common idea in the Bible. So John the Baptist was a man who came from God. The baptism of John, it says that came from heaven. It doesn't mean there's a tank of water in heaven. Just things coming from God, described as coming from heaven. خب جدا بهمون میگه که خداوند در آسمان که زندگی میکنه و از اونجا به ما نظاره‌گره و
خود یوحنا که یک شخصی بود که غسل میداد و شخصی بود که از سمت خداوند بود، میگفت که من از آسمان فرستاده شدم. و منظورش این نبود که من زمانی در آسمان بودم یا به اونجا رفتم. منظورش این بود که خدای پدر اون رو فرستاده تا به مردم بشارت بده و اونها رو غسل بده. Yeah. So the picture that we've got is we aren't going to heaven. We can't go to heaven. The only human being that's ever gone to heaven is Jesus. خب داره بهمون میگه که این تصویری که واسه هم کشیده اینه که ما هیچ وقت قرار نیست به بهشت یا همون آسمان خداوند بریم و تنها آدمی زادی هم که به اونجا رفت، یعنی تنها بشری که به اونجا رفت، عیسی مسیح. Now the other thing to think about is جهنم. خب یکی دیگه چیزهایی که باید بهش نگاه کنیم جهنمه. Yeah, but it's a bit difficult to deal with because it's not an idea that you get in the Bible exactly. خب یکم سخت نگاه کردن و در عمق مطلبش رو درک کردن چون توضیح دقیقی بهمون داده نشده توی کتاب مقدس. So in the Bible there are several different ideas which people who studied the Bible have put together and called it جهنم. و خب در کتاب مقدس در جاهای مختلفی بهش اشاره شده که در اون جاهای مختلفی که بهش اشاره شده مردم جمعش کردن و در نهایت اسم جهنم رو روش گذاشتن. So in the Old Testament it's written in Hebrew and there's this picture of when you die you go to the grave. خب کتاب مقدس به زبان عبری نوشته شده و خب داره میگه که زمانی که شما میمیرین به قبر میرین. And the word there in Hebrew is Sheol. خب این کلمه که هست شئوله. And all that means is a hole in the ground. و تمام معنی که داره اینه که یک حفره‌ای بر روی زمین که به شکل همون قبره. Of course, that's what might happen to you when you die. They dig a hole in the ground, put you in it, and then cover it up again. این اتفاقی که واسه ممکن یعنی میفته قطعا وقتی زمانی که بمیرید و خب یه تیکه از زمین رو میکنن، شما رو جسم مردتون رو اون تو میذارن و دوباره با خاک پوشش میدن روش. So when it says that the wicked, if they die, go to Sheol, it's talking, they're saying they'd bury them in a grave. That's the end of them. و خب داره میگه که در شئول اونها رو یه جایی بندازن و اونها رو بسوزونن و این تموم میشه. Let's look at an example of this. First Samuel. خب اول ساموئل رو نگاه میکنیم. Chapter 2, verse 6. باب 2 آیه 6 رو نگاه میکنیم. اول ساموئل باب 2 آیه 6. خداوند میمیراند و زنده میکند، به گور فرو میبرد و برمیخیزاند. آمین. So it's talking about God. He brings death and he brings life. خدا درباره رفته که خداوند مرگ رو میاره و دوباره زندگی رو میبخشه. And it then says that again. It says he brings people down to the grave, down to the hole in the ground, and he raises them up again back to life at the last day if he wants to. و خب میگه انسان رو در قبر فرو میبره و اگر در روز رستاخیز بخواد اونها رو بیرون میاره. So we've got this picture of the grave, the place you go when you die. و خب حالا ما یه تصویری داریم از اینکه اون قبر چه شکلیه و چه اتفاقی میفته وقتی بمیریم. Another example, First Kings.
اول پادشاهان chapter 2 باب 2 and verse 6. آیه 6 که میگه پس مطابق حکمت خود رفتار کن، اما مگذار موی سپیدش در آرامش به گور فرو رود. اما بر پسران برزلایی جلعادی احسان کن و بگذار از کسانی باشند که بر سفره تو نان میخورند، زیرا هنگامی که از برادرت Yes, don't let his grey head go down to the grave in peace, he says. خب میگه که در این باب من یکم اضافه خوندم، مثل این که میگه پس مطابق حکمت خود رفتار کنم و مگذار موی سپیدش در آرامش به گور فرو رود. درباره این حرف میزنه که در قبر هم ممکنه که خداوند ناگهان ما رو به زندگی برگردونه در روز رستاخیز. He's talking about an evil man that David is dying himself, and he tells his son, this is a wicked man, you mustn't just let him peacefully get old and in the end die. He's saying, do something to punish him. خب داوود پادشاه داره به پسر خودش میگه که یک مردی هست و نباید بذاری که در آرامش به پیر بشه و باید کاری کنه که عذاب بکشه. But when he talks about him dying, he says, just don't let him go to the grave peaceably. Don't let him just get old and die. Do something to punish him. That's the point of it. میگه که خب نذار همینجوری بمیره و به قبر بره و تو همون قبر ماش با موهای سفید بره و خیلی نرمال بمیره. تو باید اونو عذابش بدی و اونو مجازاتش کنی. And again, the word there is Sheol. It's talking about the grave. خب دوباره اینجا کلمه شئول در ترجمه عبریش به کار رفته، به معنی قبر اومده. Now, when we come to the New Testament, of course, that's in Greek, and we've got several different words that get translated the same. خب در زبان یونانی هم یه سری کلمات داریم که یک جور معنی شدند. So the easiest of these words is the word Hades. و خب یه کلمه به نام هیدس وجود داره. And there's an example of that in the book of Acts. و خب در کتاب اعمال chapter 2 and verse 27. باب 2 آیه 27 که میگه زیرا جانم را در حاویه وا نخواهی نهاد و نخواهی گذاشت سرسپرده تو فساد ببیند. Right, so this is talking about Jesus, and he's quoting from the Old Testament. خب درباره عیسی مسیح حرف میزنه و اتفاقی که در روز رستاخیز قرار بیفته. And so we can look in the Old Testament, see what word is translated as Hades, and it's the word Sheol. و خب میبینیم در عهد عتیق این هیدس و شئول به یک معنی ترجمه میشن. And again, just talking about the grave. هر دو درباره قبر دارن صحبت میکنن. So Jesus he died, they put him in the grave. On the third day, he was raised from the dead. خب عیسی مسیح به صلیب کشیده شد، بعد از اون به قبر رفت و بعد از 3 روز از مرگ بازگشت. And what he's talking about there is the state of being dead. Mostly it's talking about the time between us dying and us being raised of the day of judgment. خب یک کلمه هم هست که درباره اون تایمی که بین مرگ ما، یعنی ما مرگ به سراغ ما میاد میمیریم و یه تایمی وسطش هست تا روز رستاخیز. There's another word that only appears once in the New Testament. خب یک کلمه هم هست که یک بار فقط در عهد جدید به کار رفته. That's in the second letter of Peter. و خب در نامه دوم پتروس
And that's 2 Peter chapter 2 and verse 4. باب 2 آیه 4شه که میگه زیرا اگر خدا بر فرشتگانی که گناه ورزیدن رحم نکرد، بلکه ایشان را به ته هاویه افکند و در سیاهچاله‌های تاریک محبوس کرد تا برای داوری نگاه داشته شود. Right, so that's referring to some people in the Old Testament who they were messengers from supposed to be carrying a message from God. They rebelled against God and they died, and it says they're held in chains of darkness under the ground. They can't do anything until the day of judgment. خب داره میگه که اینجا فقط تنها جایی در عهد جدیدی که بهش اشاره شده اونم اینه که کسانی که بدی کردن در زندگی خود، اعمال بدی داشتن، کارهای زشتی انجام دادن، قول و زنجیر میشن، در سیاهچاله‌های تاریک حبس میشن تا برای داوری نگه داشته شوند. So that's the only time that word appears, but again it's talking about the time between dying and being raised for the day of judgment. خب این تنها جاییه که درباره همچین موضوعی حرف زده و این هم داره درباره یه تایمی حرف میزنه بین مرگ و رستاخیز. And the other word is جهنم. و خب یه کلمه دیگه وجود داره به اسم جهنم. And we get that in the Gospel of Matthew. و خب حالا باید بریم یه نگاهی بندازیم به متی، انجیل متی Chapter 5 and verse 30. آیه 5 باب 5 آیه 13. 13 or 30. 30. 13. So, sorry, 30. C. انجیل متی باب 5 آیه 30 میگه که و اگر دست راستت تو را میلغزاند آن را قطع کن و دور افکن، زیرا تو را بهتر آن است که عضوی از اعضایت نابود گردد تا آنکه تمام بدنت به دوزخ افکنده شود. And what we've got here is well, do you want to have you read that? That's خب اینجا داره میگه که به یک کلمه به اسم دوزخ یا همون جهنم اشاره شده. And what we have is a picture there of sort of final destruction. و خب یه تصویری از نابودی نهایی داره واسه ما. And he's saying that if you're finally destroyed, then that's Jahannam. و خب وقتی این داره میگه که وقتی کامل نابود بشین این جهنم برای شما. But in fact, Jahannam was a place near Jerusalem. و خب در واقع جهنم یا اون کلمه جهنم یک جای در اورشلیم بود. So there's a picture of Jerusalem at the time of Jesus. و خب این تصویر از اورشلیمه. And the word is Gehinnom in Hebrew. و خب در زبان عبری یک کلمه به اسم گهنم. And that's this valley, that's Jerusalem, the city, and this valley down the side is the Hinnom Valley. و خب اینجا یک تپه هیلومه. And that had been the place where they they put all the rubbish from Jerusalem, anything that needed destruction, they put it there, and there were fires burning, and there was rotting rubbish, and that's where it happened. خب اینجا باید همون جایی باشه که یک
به اصطلاح کوهی بود، یه دره‌ای شاید هم بود که مردم اورشلیم آشغال‌ها و زباله‌هاشون رو اونجا مینداختن و میسوزوندن. So it was the if you were a very poor person and you're a criminal perhaps and you died, they didn't bury you, they just threw you on the rubbish heap. That's the end of you. و خب اگه در اون زمان در اورشلیم شما انسان بدی بودین، مجرم بودین، گناهکار بودین و هر اعمال بدی داشتین، پس از مرگتون یا پس از محاکمتون که حالا منجر به کشته شدنتون میشد، شما رو دفن نمی‌کردن، مینداختن توی همین کوه گهنم. So what this word means really is that a final and awful destruction. It's the complete finish of you, and it's a dishonorable finish. خب اینجا درباره نابودی کامل انسان حرف میزنه، درباره نابودی و یعنی تموم شدن انسانه در واقع. So he's saying it's better for you to have something bad happen now than for you to be finally ignominiously destroyed in dishonor. میگه خب ممکنه این درد و عذاب‌هایی که در دنیا میکشین بهتر باشه از این نابودی کامل. So we've covered heaven, we've covered hell, and we've covered resurrection from the dead. خب در جلسه امروز ما بهشت یا همون آسمان خدا، جهنم و رستاخیز رو مورد بررسی قرار دادیم. And a quick summary, we saw that when we die, we don't know anything until we're raised from the dead on the day of judgment. خب یه خلاصه هم از جلسه بگیم، اینه که ما میمیریم و نمیدونیم بعدش چی میشه و باید فقط صبر کنیم تا روز رستاخیز که از مردگان برمیخیزیم و مورد قضاوت قرار میگیریم. We saw that heaven is where God lives, but human beings don't go there. خب میبینیم که بهشت جاییه که یا آسمان جاییه که خداوند توش زندگی میکنه و انسان ها نمیتونن به اونجا برن. The exception, of course, is Jesus. و خب استثناءش هم که فقط عیسی مسیح. And we saw that there are several different words which get translated as Jehannam. One of them actually is Jehannam, but there are other words that get translated as that as well. خب نگاهی کردیم به یه دسته از کلمات که همگی به جهنم معنی شدن و خب یکیشون هم که اصلا کلمش جهنم بود. And they mean, the Old Testament just means the grave that we get buried in. In the New Testament, it could be the time between death and being raised, or it could mean the final destruction. در عتیق میگه که این فقط منظور قبره که ما تو اون قبر تا ابد خواهیم مرد، ولی عهد جدید میگه که این فاصله بین مرگ و رستاخیزه و در جای دیگه هم این رو به این معنی کرده که پایان و نابودی کامل انسانه. So the picture is when we die, we don't know anything about it until we're raised. Then we're raised on the day of judgment. We're judged and we're either given life, which will last forever, or we finally killed and finished off. خب اینو میدونیم که ما وقتی میمیریم هیچی بعدش نمیدونیم، در اون زمانی هم که مردیم هیچ کاری نمیتونیم انجام بدیم، هیچ نقشه‌ای نمیتونیم بکشیم، باید صبر کنیم تا مورد قضاوت قرار بگیریم. اگر انسان‌های خوبی بودیم و در عیسی مسیح باور داشتیم، به ادامه زندگیمون در یک زندگی ابدی و در یک بدن متفاوت و قوی‌تر ادامه میدیم. So thanks for listening, everybody. ممنون از همگی بابت گوش دادن.